در نعمتهای الهی بیندیش و آنها را به یاد آور. خواهی دید که نعمتهای الهی از هر سو تو را در بر گرفته است. اگر نعمتهای خداوند را بشمارید، نمیتوانید همه آنها را بشمارید. تندرستی، امنیت، خوراک و پوشاک، آب و هوا، همه اینها نعمتهای خداوند هستند که تو از آنها بهره‌مندی. تو تمام دنیا را داری، اما درک نمی کنی که صاحب حیات و زندگانی هستی و نمیدانی که خداوند نعمتهای ظاهری و باطنی خویش را بر تو فرا ریخته است. دو چشم، دو پای، دو دست، لب و زبان. کدام یک از نعمتهای پروردگارت را انکار میکنی؟ آیا با پایهایت راه گشتن چیزی کمی است؟ حالان که کسانی هستند که پای روان ندارند. آیا شبها به راحت خواب کردنت امر ناچیزی است؟ در حالی که خواب بسیاری از مردم پریده است؟ آیا این را دست کم گرفته که تو با شکم سیر میخوابی و آب صاف مینوشی؟ حالان که کسانی هستند که آب و غذا برایشان گوارا نیست. در شنوایی خود فکر کن. در شنوایی خود فکر کن که از ناشنوایی در امان مانده ای. به بیناییت بنگر و ببین که چگونه از نابینایی نجات یافته ای. در عقل خود بیندیش که خداوند نعمت عقل را برایت ارزانی داشته است. آیا آماده ای که چشم تو را بگیرند و در برابر آن به اندازه کوه احد به تو طلا دهند؟ آیا آماده ای؟ آیا آماده ای که گوش شنوایت را در مقابل مبلغ به اندازه کوه ها بفروشی؟ آیا راضی میشوی که قصرهای باشکوه به تو بدهند و در عوضش زبانت را از تو بگیرند؟ یا اینکه دستانت را با زر و زیور عوض میکنی؟ شکی نیست که نعمتهای فراوان تو را احاطه کرده است و تو آن را شاید احساس نمیکنی. از این رو ناراحت و غمگین زندگی میکنی، حالان که نان گرم و آب سرد و خواب آرام داری و از تندرستی برخورداری. به آنچه نداری فکر میکنی و شکر آنچه را که داری نمیگذاری. از یک ناخوشی یا زیان مالی ناراحت هستی، حالان که کلید خوشبختی در دست توست و گنجینه های از خوبی ها، استعدادها و نعمت های گوناگون در اختیار داری. پس درباره خودت و خانواده‌ات، کار و سلامتیت، دوستان و اطرافیانت بیندیش و سپاس بگذار.